سلام و خسته نباشید به تک تک شما عزیزان. موضوع و درس ما دیلی بایوس یا بایوس روزانه، دیدگاه روزانه بهتر بگم. ما در درس های گذشته خوانده بودیم که نظر به داخل یک روزی که سیشن ها اتفاق میفته چی دیدگاه داشته باشیم نظر به تایم. تا هنوز موضوعات ما رو به تایم همچنان ادامه میدیم تا انشالله 20 یا 25 جلسه موضوعات تایمیه و بعد از اون میرسیم سر پرایس. باز هم میگم تایم خیلی مهمتر از پرایسه، بی خود دنبال ریفرنس ها نگردیم، پس فوکس ما هنوز هم رو تایمه. خب بریم سر موضوع. همون رقم که گفته بودیم در 4 حصه و در 4 کوارتر تقسیم شده بودن هر سیشن که گفته بودیم دیدگاه ما از هر کوارتر چیه. امروز دیدگاه می داشته باشیم به 5 روز هفته که این 5 روز هفته در داخل هفته چه حرکت هایی دارن، به نظر به LTF یا تایم فریم بالا چه دیدگاه داشته باشیم. که معمولا اگر دیدگاه افتر درک کنیم، چه در اسکلپ چه در سوینگ، در هر دو تا شما هم سبک خور عالی پیش میبرین، همی که حرکت مارکت رو درک میکنیم و پیش از اینکه مارکت حرکت خور انجام بده شما پیش بینی میکنین که قرار مارکت چیکار کنه. پس من وقتی که میگم تایم یعنی خوبی تایم همینه که شما قبل از اینکه مارکت حرکتی انجام بده درک میکنین، نظر به روز هفته، نظر به تایم روز که در چه تایم هستین و در آینده قرار تایم آینده چه اتفاقی رخ بده و وظیفه بانک‌ها یا اکادمیا در تایم آینده چیه. خب بریم سر اصل موضوع، سر درس. روز دوشنبه، سه‌شنبه، چهارشنبه، پنجشنبه و جمعه. شروع میکنیم از اولین روز هفته، روز دوشنبه. روز دوشنبه معمولا دیدگاه اکیومولیشن یا کنسالیدیشن می داشته باشیم. اکیومولیشن معمولا گفتیم ممکنه فقط یک قیمت بده به مارکت، یعنی که چی رقم؟ یعنی فقط به یک سمتی حرکت کنه، برش یا بولش فرق نمیکنه، یک قیمت آنچنان قوی نه، فقط در حد اینکه به مارکت قیمت بده حرکت میکنه. حدود 100 پیپ، 200 پیپ یا حتی 300 پیپ فقط به مارکت قیمت میده. چه بالش چه برش نظر به دیدگاه هفته. روز سه شنبه یا این روز از هفته معمولا دیدگاه منیپولیشنی و دیدگاه می داشته باشیم که خواهد میرسونه به یکی از ریفرنس های LTF یا یکی از ریفرنس های گذشته. یعنی چی؟ در طول روز سه شنبه مارکت در تایم فریم پایین کوشش به منیپولیشن، کوشش به ساخت یک حرکت فیک یا کوشش به بی احترامی به ریفرنس ها میکنه. معمولا سه شنبه ها توجه داشته باشین که خیلی از توجه اگر تا اکنون داشته بودن و اگر نداشتین امروز بفهمین، اگر توجه کرده باشین سه شنبه ها معمولا به ریفرنس ها بی توجهی میکنه و معمولا در سه شنبه ها شما یک آمار منفی اکثرا دارین. خب دلیل اینه که در روز سه شنبه یا در طول هفته وقتی که روز سه شنبه میشه مارکت منیپولیشن میکنه، کلاهبرداری میکنه و یک جهت فیک به مارکت میده، جهتی که گمراه کننده یا ترین دستلی مارکت. وقتی که سه شنبه شروع میکنن بانک‌ها یا مؤسسات کوشش میکنن که هم جهت فیک به مارکت درست کنن و همی که در طول روز منیپولیشن کنن و بی احترامی به ریفرنس ها و تمام حرکت هایی که درست میکنن و گرفتن پول مردم. پس حرکت اصلی روز سه شنبه رساندن به یکی از زونهای ریفرنس اسمارت منیه. معمولا ممکنه سه شنبه هم های افتر یا هم لو افتر جور کنه. چرا؟ چون که آخرین کندلی که خود میرسونه به یکی از زونها و یکی از ریفرنس های اسمارت منی. وقتی که به اون زون برسه مارکت اگر بالش باشه به سمت برش حرکت میکنه و اگر برش باشه ممکنه که به سمت بالش حرکت کنه. چیزی نیه که 100% باشه. همیشه قرار نیه که سه شنبه وقتی که به یکی از زونها میرسه چهارشنبه و پنجشنبه برش باشه یا هم بالش باشه. یک فکت، یکی از موضوعاتی یک جزء از استراتژی مانه، یک ریفرنسیه که به استراتژی فعلا اضافه کردیم. پس حتما دیدگاه شما این نباشه که سه شنبه وقتی که بالش بود حتما چهارشنبه و پنجشنبه هم برشه. خیر، ولی دیدگاه ما از سه شنبه اینه که منیپولیشن میکنه در طول روز و بعدی اینه که خوربه یکی از زونای ریفرنس های اسمارت منی میرسونه. بطور مثال فکر کنین در
هفته‌ای یا کلا روزانه قسمت گپ داریم. سه شنبه میره به اون گپ میرسه و چهارشنبه دیدگاه روز چهارشنبه دیدگاه چی می داشته باشیم؟ دیدگاه بولش یا دیستریبیوشن مارکت. ببخشید بولش گفتم، دیدگاه دیستریبیوشن مارکت می داشته باشیم. دیستریبیوشن یعنی حرکت اصلی مارکت. وقتی روز چهارشنبه شروع میشه و اولین حرف و اولین منطق نیوزها و اخبارهای قوی که در مارکت میاد معمولا در چهارشنبه و پنجشنبه اتفاق میفته. پس به این منظور و به این حرکت مارکت معمولا کوشش میکنه که بزرگترین حرکت ها خود در روزهای چهارشنبه و پنجشنبه انجام بده. پس وقتی که سه شنبه خود به یک ریفرنس ها میرسونه، چهارشنبه از اون ریفرنس حرکت اصلی خود ادامه میده. دیدگاه ما نظر به روز چهارشنبه ادامه دهنده حرکت اصلی مارکت، حرکت دیستریبیوشن مارکت. روز پنجشنبه معمولا کنتینیویشن روز چهارشنبه. یعنی چی رقم کنتینیویشن؟ یعنی ادامه دهنده روز حرکت روز چهارشنبه. فکر کنیم در روز چهارشنبه مارکتی رقم بریش بوده و در این قسمت یک آردر بلاک یا گپ یا هر چیزی ساخته و پنجشنبه چیکار میکنه؟ به محض اوپن شدن مارکت فرض کنیم میای کندل به این قسمت بالا بالشه و بعد از رساندن خود به یکی از اونایی که در چهارشنبه درست کرده بود، وقتی که رسیده در تایم فریم یک ساعته این قسمت رسپکت میکنه و پنجشنبه هم برش حرکت میکنه. و دیدگاه آخری ما نظر به روزهای هفته فرایده یا جمعه معمولا دیدگاه چی می داشته باشیم؟ ریورسالی. بشه منطقی ریورسالی می داشته باشیم چون که جمعه معمولا مارکت کوشش میکنه که خود به یکی از زونای دیسکانت یا پرمیان برسونه. اگر قیمت در سمت بریش حرکت میکرد در روز چهارشنبه و پنجشنبه، روز جمعه کوشش میکنه که قیمت رو به دیسکانت در پرمیان برسونه. چرا؟ چون که در ادامه هفته بعدی قیمت رو از جهت بالا به سمت پایین میکشونن. فرض کنین هی های هفته و ایلون هفته. این هم روز جمعه اوپن میشه میرسونه خود به 50% ترند روز چهارشنبه و پنجشنبه. به منظوری که مؤسسات و بانک ها هفته بعدی که قرار شروع کنن و معاملات هفته شروع کنن از قیمت دیسکانت یا پرمیوم شروع کنن. پس دیدگاه ما نظر به روزهای هفته می باشه که انشالله در چارت نظر به روزهای هفته دانه دانه توضیح میدیم، برای اینکه آشنا شدن که چی رقم حرکت میکنه همین کافیه. خب تا موضوع درس بعدی، خداحافظ تک تک شما.